قرار بودش که در مورد پروژه هامون صحبت بکنیم. گفتیم که از پروژه ارمیا شروع بکنیم، یک آزمایشگاه تخصصی که قرار بودش دیزاین بیس طراحی بشه، یعنی یک آزمایشگاهی که ماهیت مختص به خودش داشته باشه. وقتی میره به سمت اینکه یک مرکز آزمایشگاهی متفاوت بشه، نه یک آزمایشگاه دیگر، خب نیازمنده که یه استراتژی دیزاینی مختص به اون، مختص به مزیت‌هاش، ویژگی‌هاش داشته باشیم. و خب مستلزم یک حجم زیادی از داده و اطلاعاته. ما قبلش در مورد آزمایشگاه‌ها پروژه نداشتیم که یه داده داشته باشیم و ممنون بتونیم کار پیش ببریم. اینجا بودش که از اشکان عزیز کمک گرفتیم که بتونیم داده‌های مختص به خود پروژه خیلی تیز و دقیق داشته باشیم که این بشه مبنایی برای استراتژی دیزاین تو حالا حوزه‌های مختلفی که در ادامه داشتیم. اشکان جان شما داشته باشید. مرسی امیر جان. دو تا نکته رو دست بذارم روش. تو خیلی از دیزاین‌ها ما باهاش مواجه هستیم و اون این هستش که متقاضی پروژه یا کارفرما یه دیزاین خاصی رو میخواد و برای دیزاین خاص هم اطلاعات زیادی رو باید شروع کنیم تحلیل کردن. بهتره که اطلاعات زیادی رو تحلیل بکنیم، ولی هر دوتاش مسئله است. معمولا نه خود کارفرما میدونه دیزاین خاصی یعنی چی و نه به واسطه این ندونستن ارتباط شفافی میاد این وسط شکل میگیره. و اگر هم این ارتباط بخواد شکل بگیره ممکنه ما اطلاعات کامل رو نداشته باشیم که بخوایم اینو تحلیل بکنیم. توی این آزمایشگاه علمی که حالا ما به طور اخص میخوایم در موردش صحبت بکنیم، ما همین کار رو اومدیم و کردیم. بذار من اینو با یه یه مثالی نشون بدم. خیلی کمک می‌کنه. ببین، برای پاسخ اولمون که به یک فهم مشترکی برسیم، مبنی بر اینکه این دیزاین خاص یا متفاوت چی هستش، ما الگوی فکریمون رو اینجوری گذاشتیم توی پروژه علمی و خیلی از پروژه‌های دیگه. میگیم یه موضوع دیزاینی هستش که اینجا اون آزمایشگاه، اون فضایی هستش که شما می‌خواستی زحمت معماریشو بکشیم. به عنوان یک آزمایشگاه یه سری مخاطب داره و یه پیامی رو این دیزاین باید اینجا انتقال بده به کاربر. یعنی در واقع ما 3 تا سوال کلیدی داشتیم. خب موضوع دیزاین ما چی هستش؟ مخاطب ما چی هسته؟ چه پیامی میتونه اینجا بیاد و اثر بخش باشه؟ خودمونی صحبت بکنم، نه من آزمایشگاه رو میشناسم چون تخصص من عضو آزمایشگاه نیست، نه ممکنه معمار هم حتی آزمایشگاه رو در واقع بشناسه. پس ما یه خلأ صنعت هم اینجا داریم که گاهن بعضی وقتا این ارتباط غیر اثر بخش بین دیزاینر و خود متقاضی پروژه هم از همینجا میاد نشأت میگیره. ما گام اولمون رو با چند تا سوال همیشه اومدیم شروع میکنیم توی پروژه. حالا هم داری که اشتراک بذاری؟ بذار من اینا رو نشون بدم. آره خیلی خوب میشه این شکلی. ما یعنی این شکلی که به کارفرما گفتیم که خب ما یه مجموعه از سوال‌ها رو جلوی شما میذاریم و هر طریقی که دوست داری این سوالا رو جواب بده. اصلا مهم نیستش که اینا ترتیب نظم مشخصی داشته باشه، بری یکی یکی اینا جدا بگی. کامل راحت بیا با ما سعیم شد. که یادمه که کارفرما 2 تا وایس فرستاد. یه وایس فکر کنم نزدیک 35 دقیقه 40 دقیقه، یه نفر دیگه هم از مشاورینشون در حد فکر کنم 10-15 دقیقه هم ایشون یه وایس فرستاد. کل داده‌ای که ما گرفتیم 2 تا وایس بود به زبان فارسی و از تو دل اینها سوال‌هایی رو جواب دادن که فکر کنم اینا سوالاست. درسته؟ آره امیر، ببین مسئله رو من اینجوری بگم. خود کارفرما هم تو حوزه خودش متخصص هستش، نه تو حوزه دیزاین، نه تو حوزه استراتژی. بزرگواران در حوزه فضای بهداشتی، آزمایشگاه و اون هیته کاری که دارن کار میکنن تخصص دارن. وقتی ما به عنوان دیزاینر هم میایم از خود کارفرما میپرسیم که خب این دیزاین خاص تو چی هستش یا تو کی هستی و چه پیامی رو باید بدی، این انتظار هم نباید داشته باشیم که اونها بتونن خیلی دقیق پیش برن. ما کاری رو که اینجا شروع میکنیم معمولا جواب میده این هستش که ذهن کارفرما رو آزاد بذاریم که یک دیتای غیر ساختار یافته، معمولا من یه واژه دیگه هم به کار میبرم، میگم شلخته حرف بزن، دیتای شلخته رو بده. تو وقتی کارفرما تحت فشار نیستش راحت میتونه حرف بزنه، خودش ابراز میکنه و همه چیزی که تو ذهنش هست دقیقاً خیلی جذاب میکنه. خب سوال اول ما چی بود؟ سوال اول ما این بودش که خب تو کی هستی؟ اون موضوعی که داریم دیزاینش میکنیم چی هستش به عنوان آزمایشگاه ارمیا؟ چند تا سوال ساده رو گذاشتیم جلوشون و ازشون خواستیم که به عمد خواستیم وایس بدن، وگرنه نوشتار، داکیومنت، همه اینها میتونه شکل بگیره. ولی وقتی ما خیلی مخاطبمون رو، کارفرما رو تحت فشار قرار میدیم، ذهنش بسته میشه و نمیتونه بیاد و شروع بکنه و اطلاعات ساختار نیافتش رو بده و محدود میشه. از کارفرما پرسیدیم که تو کی هستی؟ چه مسئله‌ای رو میخوای بیای شروع بکنی حل کردن؟
داری چه راهکارهایی رو ارائه میدی، الان چه راهکارهایی رو ارائه میدی، در آینده چه راهکارهایی رو اضافه خواهی کرد به مجموعه خودت، از هدفت چی هستش، 2 سال دیگه کجایی، 3 سال دیگه کجا هستی، آیا محصول، تکنولوژی یا راه حل خیلی خاصی رو داری ارائه میدی، یا ممکنه حتی راه حل های خیلی عامیانه باشه. تو خودت فکر میکنی مخاطبات کی هستن، همین الان نزد خودت چه نوع افرادی میان، یه ذره در مورد اونها حرف بزن. داری با کی رقابت میکنی، خیلی ساده به زبان خودت عامیانه در طول روز چه رقیب هایی رو داری، چه مجموعه هایی رو رقیب خودت میدونی، فکر میکنی چه برتری باید داشته باشی یا چه برتری رو داری، آینده تو داری چه جوری میبینی، ارزش هایی رو و یا باورهایی رو تو مجموعه کسب و کارت میخواید بهش پایبند باشی یا نباشی، آیا کلا تو صنعت آزمایشگاه، تو صنعتی که داری کار میکنی با یک روند یا چالش خاصی مواجه هستیم و بیزینس های اصلی که تو داری کار میکنی چی هستش. ببین اینا یه سری سوالاتی هستش که کارفرما میتونه در موردش حرف بزنه و خیلی روی زمین هم حرف بزنه. حالا بعضی یه اطلاعات خیلی زیادی رو میدن، بعضی هم حالا به عنوان مثال همین ارمیا که صحبت کردی یه وایس 10 دقیقه 15 دقیقه‌ای به اضافه یه وایس مثلا نیم ساعته بود. خب این اطلاعات خیلی کمی هستش. ولی باز ما هم نمیتونیم که متقاضی پروژه رو تحت فشار بذاریم و به عنوان فضای دیزاین باید شروع بکنیم با این فضا خودمون رو انطباق بدیم، با این فضا شروع بکنیم کار کردن. خب وقتی اطلاعات به دست میاد که حالا ما اینجا ساختاری یافته‌اش رو شما تو این ارائه دیدید، ولی کارفرما اصطلاحاً ساختار نیافته شروع کرده در مورد اینا حرف زدن، یه جوری درد دل میکنن بعضی وقتا، خیلی شاید این واژه رو بهتر بتونم بگم. ما این فضا و این اصطلاحاً بریف رو به خودش برمیگردونیم، میگیم که از این گفتگوهایی که شما اومدی برای ما انجام دادی، ببین ما اینجوری میتونیم گفته‌های خودت رو نظم بدیم و یه به قول گفتنی تحلیل‌های اولیه هم بذاریم و تهش یه تیزی فضای استراتژی و تعریف اون موضوع دیزاین رو براش داشته باشیم. بگیم ما این اطلاعاتی که شما به ما دادی، من دارم چشم انداز تو رو اینجوری میفهمم، اهداف تو اینجوری میفهمم، کسب و کار تو اینجوری میفهمم، لاین اف بیزینس ها تو اینجوری میفهمم و ته ماجرا اگر به من بگی که در یک کلام تیز بگو تو کی هستی، آزمایشگاه ارمیا، من احساس میکنم تو یک مجموعه هستی که میخوای مبتنی بر فضای اصطلاحاً پیشنت سنتر شروع بکنی کار کردن و روی کیفیت میخوای متمرکز باشی. ببین خیلی یه دیالوگ و گفتگو خیلی ساده. این دیالوگ توی ارمیا یه چند بار رفت و برگشت رفت برای ما، ولی کارفرما ذهنش نظم گرفت. آها آره الان دارم میفهمم، آره این بیزینسای منو ندیدی، چشم اندازه رو خوب نوشتی، ولی مثلا من یه چیزی دیگه هم دارم میبینم که این تو انتقال پیدا نکرد. و یه گفتگو سازنده شکل میگیره و ما حلقه اول ما این وسط در میاد، میگیم که خیلی خب پس ما تو رو به عنوان یک موضوع دیزاین فهمیدیم که چی هستش. خود کارفرما ممکنه نظمی بگیره. چیزی فکر کنم اینجا می‌خواستی اضافه بکنی امیر؟ نه میگم یه رفت و برگشتی بود، یادم چند تا اسکوپ کاریشون هم گفت اینها میتونه باشه، چه جالب من اینا ندیدم، اینها هم شما دیدین و از مجموعه اینها حالا با توجه به تمام داده ها رسیدیم به اون اتفاقاتی که حالا میتونیم الان اینجا سعیم بشیم که بعد در نهایت یه رفت آمد فکر کنم کل این پروسه هم تو نهایتا فکر کنم یه هفته طول کشید، بعضا حتی کمتر، ما به یه خط مشخص رسیدیم که اون خط رو حالا بتونیم داشته باشیم. دقیقاً. ببین من الان وارد دیگه جزئیات دیگهش نمیشم. ما حلقه این ورا که فهمیدیم، سوال دوم ما این بودش که مخاطب‌های تو در واقع کی هستن. این مخاطب‌ها رو حالا یه پروسه خیلی تحلیلی گسترده‌ای داره که من الان جزئیاتش رو خیلی اینجا نمیخوام باز بکنم، ولی از دل دونه دونه این کسب و کارها ما رفتیم مخاطب‌های این کسب و کار رو تخمین زدیم، یک تمپلیت های خیلی شفاف و ساده رو مشخص کردیم و یه سگمنتیشن روی این فضا رو شروع کردیم انجام دادن. بعد همین این بین ما و کارفرما خودش یه رفت و برگشتی رو داشت که باز مجدد یه گفتگوی خیلی سازنده‌ای رو بین ما به عنوان مجموعه دیزاین و خود کارفرما اومد و شکلش داد. من میخوام اینجا یه فایلی رو هم بیارم و ببینیم. جزئیات و فایل‌های سنگینش رو شکل نمیدم، ولی اینجا لازم بود حالا بگو میریم داخلش. دقیقاً حدود 60 خورده پرسونای مختلف به واسطه فضای کسب و کار در اومد، ولی ما 60 خورده رو نمیتونستیم بذاریم جلوی کارفرما ممکن بود ذهنش با آشفتگی مواجه بشه.
اون 60 خورده‌ای رو بر اساس شباهت‌ها و تفاوت‌هایی که داره اینجا به 9 تا سگمنت ما تقسیم کردیم. گفتیم 9 تا گروه مختلف رو ما احساس می‌کنیم مقابل تو اومدن و قرار گرفتن. این 9 تا گروه مختلف رو یه لیبل هایی رو براش گذاشتیم که گاهن این لیبل ها میتونه عوض هم بشه. حالا با گفتگوهایی که این وسط بین ما و کارفرما میاد شکل میگیره، اینها میاد و فضاش میتونه تکمیل بشه. اما این 9 تا مخاطب باز ما مجدد اومدیم برای کارفرما سادهش کردیم، چون میخوایم تو فضای دیزاین بریم دیگه میخوایم فضا رو احساس رو درگیرش بکنیم. کجا احساس رو میایم درگیرش میکنیم؟ ما دنبال یک کلید واژه اینجا میگشتیم و اون کلید واژه اصطلاحاً کور دیزایر یا تمایل عمیقه. میگیم ما 9 تا مخاطب از تو دیدیم، یکیش ممکنه همون بیماری باشه که سمت تو اومده، یکی خانواده این بیماره، یکی پزشکیه که داره در واقع این بیمار رو سرویس میده و خیلی از حوزه‌های دیگه. هر کدوم از اینها یک نیاز عمیقی دارن که ما از الگوهای حالا روانشناسی استفاده میکنیم توی این پروژه. از الگوی آرکیتایپ ها استفاده کردیم. حالا در مورد آرکیتایپ ها بعداً ما مفصل صحبت میکنیم، با خود آرکیتایپش کاری ندارم، با کور دیزایر اون حلقه های داخلش ما متمرکز هستیم. مثلا یه عده میومدن مریض بودن و اون فضای سیفتی رو میخواستن داشتن، یه عده چکاپ های سالیانه دوره‌ایشون رو دارن و میخوان آگاهی از سلامتشون داشته باشن، یه عده حتی به قول گفتنی میخواستن وضعیت سلامتشون رو ارتقا بدن و به قول گفتنی تسلط روی اون جنبه از زندگی خودشون داشته باشن. پس ما باز این رو یه همگرا کردیم برای مخاطب و گفتیم ارمیا تو 3 تا گروه مخاطب مواجه هستی، با 3 تا گروه مخاطب مواجه هستی. حالا استراتژی تو رو فهمیدیم، 3 تا مخاطب هم فهمیدیم، فضای احساسی و کور دیزایرش هم فهمیدیم، چه پیامی این وسط بیاد رد و بدل بشه؟ بیا این مسئله رو شروع بکنیم حل کردن. اینجا ما معمولا شروع میکنیم به فضای سناریو پردازی کردن، انواع اقسام سناریوهای مختلف رو توسعهش میدیم. معمولا 2 تا سناریو رو انتخاب میکنیم، چون برای کارفرما باید، برای متقاضی پروژه باید این رو ساده بکنیم، نمیتونیم وارد یه دیالوگ‌های پیچیده بشیم. دقیقاً. خب اینجا ارمیا میتونه بیاد یه بار سناریو یک پوزیشن اصطلاحاً یک سیج دانا رو بگیره که بتونه ارتباط مؤثری رو با اون افراد برقرار بکنه، یا فضای کرگیور، حامی، حمایتگری و سرویس دهی رو داشته باشه. فضای حامی، حمایتگری تعهد اصلیش اینه که میگه من یک نظمی رو میخوام کمک بکنم بر این فضای زندگی تو شکل بگیره. حالا این نظم اگر بیماری هستش که نظمش از بین رفته، این میخواد کمک بکنه که این نظم برگرده با حمایتگری. اگر اون فردی هستش که میخواد ارتقاء سلامتش رو داشته باشه، میخواد اون نظم برتر رو توی زندگیش رو تعهد بده، پیش ببره. یا اگر تو فضای سیج بخوایم تو این بحث دیزاینمون شروع بکنیم کار کردن، بحث create a better world هستش، یعنی یک دنیای بهتر. حالا از پوزیشن و موضع یک مجموعه که آگاهه، میگه خیلی خب تو اگر میخوای سلامتت ارتقا بدی یا سلامت به قول گفتنی در خطر افتادت رو بازیابی بکنی، من اون آگاهی هستم که میتونم بهت اینجا بیام و کمک بکنم پیش برم. پس این ارتباطه رو ما اینجا اومدیم شروع کردیم شکل دادن و این سناریو پردازی های مختلف که تو سناریو اول مبتنی بر دانش و اینسایت و تحلیل، یا سناریو دوم بر اساس حمایتگری و اصطلاحاً ساپورت کردن و اعتماد و همراهی. این 2 تا سناریو وقتی با این مسیر شروع کردیم، با متقاضی پروژه و کارفرما صحبت کردن و گفتگو کردن، یک دیالوگ خیلی ساده، شفاف ولی موثری شکل گرفت که بعداً با همراهی خود عزیزان ما سناریوی کرگیور رو انتخاب کردیم، اجزایش رو گذاشتیم و فهمیدیم که ما باید با یک مجموعه صمیمی، در عین حال آگاه، همراه، در عین حال موجه، با یک همچین فضا و احساسی شروع بکنیم پیش رفتن. حالا پاسخ سوال اولمون رو داشتیم، دیزاین مؤثر، دیزاین متفاوت، دیزاین خاص، المان‌هاش اینجا در اومده که این المان‌ها خیلی زیادتره ها، الان اینجا نمیخوام بازش بکنم. 2 تا کلید واژه همراهی، همراه در طول یک سفری که احیانا اگر کسی با بیماری مواجه شده در طول بهبودش باشه، یا اگر میخواد کسی ارتقاء سلامتش رو داشته باشه، یک سفری که به یک نقطه بهتری رو در واقع برسه. پس ببین یه سری کلید واژه‌ها در میاد.
کارفرما خودش میفهمه، دیزاینر هم میفهمه و شروع میکنه این وسط پیش رفتن. فکر کنم اینجا دیگه الان تو بهتر میتونی صحبت بکنی. خب حالا به عنوان دیزاینر این کلید واژه در اومد، کارفرمام تیک زد، گفتش که آها الان من دیزاین خاص و موثرمو فهمیدم. حالا تو یه ذره از تجربات بگو. اتفاقی که افتاد خب خیلی جالب بود. ما دقیقاً به یه دوره‌ای رسیدیم که اگه میرفتیم سمت سیج حکیم با یک عالم دیتا، اتفاقات مختلف و تاچ پوینت‌هایی رو طراحی می‌کردیم که بیاد بگه که اینجا یه مرکزی مبتنی بر دانش داده و تک دیتیل‌های سلامتی شما رو در میاره، تحلیل میکنه و یه دانای کلی هستش که به معنای آنچه که از شما دریافته به شما پیشنهاد و نظر میده. یا میرفت سمت کیرگیور و اون اتفاقی که یک جنبه مراقبتی و همراهی و اینها داره. یه اصطلاح چیزی که ما تو اون استراتژی دیزاین از خودت گرفتیم اشکان جان، اون استراتژی، اون جمله نهایی سفر سلامت بودش که حالا فکر کنم تو اون ادامه و اسلاید ها بودش که ما بر مبنای اون سفر سلامت کردیم اون بیانیه اصلی پروژه و همه اتفاقات فکری ما رفت سمت این که ما قراره که یک مجموعه مبتنی بر سفر سلامت، یعنی مخاطب میاد در یک پروسه میشه که اون پروسه از جنس مراقبتی و کیرگیور هستش و بنابراین اون ما باید همه نقطه تماس‌ها الان چی که مربوط به آیدنتیتی میشه، مربوط به معماری و طراحی صنعتی میشه و ارتباط اینا با هم دیگه رو طراحی بکنیم. آیا نکته چیزی داری که در مورد این چه شکلی اون قسمت دیتیلی که مربوط به سفر سلامت شد یا من برم سمت اتفاقات هویتی و طراحی صنعتی؟ ببین میتونم نشون بدم، میخواستم یه موقع خسته کننده نباشه ولی یه کوتاه فکر کنم میخوای اشاره بکنم ولی زودتر بریم تو فضای دیزاینش، بهتره فکر کنم اونجا ببینیم. ببین ما دو تا سناریو رو که داشتیم، این دو تا سناریو رو پختش میکنیم. شبیه یه دیزاینری اینجا عمل میکنیم تو فضای استراتژی. حالا من شاید اشتباه بگم، دیزاینرها عذرخواهی میکنم اگر اشتباه میگم، ولی اول خب یه اتودای اولیه میریم، یعنی انگار یه طرحهای با مداد کم رنگ میکشیم که خودمون ببینیم چی هستش، خود دیزاینر بفهمه چی هستش، خود کارفرما بفهمه چی هستش، که نمونهش همین اسلایدی که به شما نشون میگیم. سناریو اول این پیام هست، این کلید واژه ها میتونه باشه. سناریو دوم اون یکی کلید واژه ها میتونه باشه. اگر فقط یک پیام تیز بخواد بگه میتونه این سناریو باشه، مثلا empowering, wisdom, illuminate، نمیدونم wellness journey. اینا فضایی که میتونیم رو پیاما به عنوان یک پیام تیز بیرون از قضیه. اینا همون اتودای کمرنگه، یا اونور فرضاً نورچرینگ یا داستانهای دیگه. فضای شخصیتی، حال و هوایی، اینور میتونه یک صمیمی باشه که به قول گفتنی بیشتر صمیمیه، شایستگی داره تعدیلش میکنه، یا اونور نه سناریوی سیج بیاد و کاملا یک شایسته موجهی باشه که صمیمیت بیاد یه ذره تعدیلش در واقع بکنه. دقیقاً. یا اگر مثلا پیام‌ها و گفتگوهای چکلی باشه. درسته جان ما تو حالت کیرگیوره بعد میرفتیم سمت اون صمیمی قابل اعتماد و اون وایب صمیمیت، اون حس این که شما اجازه راحت باش، خودت سعیم شو با ما و قراره توی مسیری با تو همراه باشیم و باید دیزاین می‌کردیم. آفرین. اینو با همراهی خود متقاضی پروژه ما در آوردیمش. یک سندی نوشته میشه. این سند 30-40 صفحه ممکنه بسته به حالا اجزا و اقلامش اطلاعات درش باشه که فضا رو حالا بعدا میتونیم توی فرصت مناسبتر اون رو مرور بکنیم. اما از همه مهمتر همون پیام تیز اون وسطه که سفر سلامت که این فضا در واقع پیامش شکل گرفته، یک بستری از فضای احساسی که داره میگه این فضای احساسی رو فضای حمایتگری و صمیمیتی که با یک دوزی از شایستگی و تخصص میخواد شروع بکنه تعدیل شدن. این گفتگو وقتی پیام تیز میاد، خود کارفرما میفهمتش، میگه آها حالا من فهمیدم دیزاین خاص یعنی چی. دیزاینر هم در واقع میتونه بفهمتش. حالا وقتی اتود، طرح، دیزاین، هر کاری که پیش میره دیگه ما یه شابلون داریم، دیگه اینجا سلیقه نیست که بگه من اینو دوست دارم یا ندارم. دیالوگ عوض میشه، میگه این دیزاین درست است چون داره صمیمیت میده، این دیزاین اشتباه هست چون اون بود صمیمیت رو نمیده، این دیزاین اشتباه هست چون حمایتگری رو درش نمیتونه انتقال بده، این دیزاین درست است. پس سلیقه آروم آروم میره کنار، گفتگو سالمی شکل میگیره و این وسط دیزاینر هم میتونه به اصول خودش پایبند باشه. من به نظرم فایل خودت نشون بده، کلید واژه‌هایی که در آوردی، ببین حالا چجوری خودت تبدیل به دیزاینش کردی. خب اتفاقی که افتاد بعد از اینکه اون خط فکری در اومد، اون سفر سلامت شکل گرفت،
سمت تیم آقای نانگر هویت خلق شد و من اینجا یک ارائه وجود داره که سعی میکنم سریع این ارائه رو پیش ببرم. اینکه ما خب رفتیم سمت نقطه تماس‌ها رو طراحی کنیم، نیاز داشتیم که اون استراتژی که تو مسیر به سفر سلامت رسیده رو ازای آیکونیکش کنیم، قابل لمسش بکنیم و اونجا بودش که مفهوم ارمیا لب با اون رویکردی که توی استراتژی خلق شده بود که من اینو ادامهش رو جلوتر بیارم که در واقع امپاورینگ هلت جرنی بود، اون جریان فکری ما اینجا تونست شکل بگیره و بر مبنای این خب ما رفتیم سمت اینکه یک جریانی داریم که بیشتر صمیمیه و همچنین در نهایت قابل اعتماد. مجموعه اینها خب داره این خط فکری ها اون نودهای تو مغز روشن میشه. ما یه ذره آزمایشگاهی داریم، از اون مفهوم سفر و حرکت و مسیر داریم، اینها رو کنار هم بذاریم میرسیم به یه آیکونی، یک اتفاقی که یک رویکرد بصریه این توسط تیم جناب ناگران طراحی شد و بعد این هویت ارمیا شکل گرفت به عنوان یک هویتی که متناسب هست بر مبنای سفر سلامت و این دایره ها شروع کننده یک جریانی بودش که شخص میاد درگیر میشه و در نهایت به اون پروسه سلامتی رو میتونه طی بکنه. تو ادامه این مسیر خب ما پالت رنگی ها اینها رو پیش بردیم با توجه به اینکه خب اسم سفارش دهنده دریا بود، با توجه به اینکه رویکرد و مبنای سفر بود، ما اومدیم خواسته ها رو مشخص کردیم. باز از اون سمت تو حوزه استراتژی یه سری الزامات هم در آورده بودیم و مبنای اون الزامات تونستیم بریم ببینیم که اصلا با چه نقاط تماسی ما مواجه هستیم و یه سری آلترناتیوات داشتیم. حالا پلان پروژه هم اشکال پلان خیلی عجیبی هم بود، پلان اصلا نونسنگکی کشیده بود و به معنای اون با توجه اون الزاماتی تعریف شد فضاات چیده شد و این دیاگرام شکل گرفت. وضعیت موجود پروژه هم همچین حالتی بود و بعد در نهایت همچین اتفاقی افتاد که هم صمیمی باشه، همون داستان سفره و مسیره وجود داشته باشه، همون اتفاق دریا توش باشه و بعد در نهایت هم تو هویت و آیدنتیتی هم کار بکنه. یعنی با یه سری آیکون در نهایت تو گوشه جای پروژه ما این حس رو به مخاطب بدیم که اینجا یک فضایی هستش که حس صمیمیت داره و قراره تو یک سفری رو با این جریان شروع کنیم. در نهایت ما خب خیلی آزمایشگاه مختلفی هم تو سایت تهران آزمایشگاه خیلی خوبی هم به پشتوانه کارفرما بازدید کردیم. خیلی محیطای ترسناک و اذیت کننده بود. یادم که مثلا فرض آزمایشگاهی که سمت قلهک بود یه سری آدم اینجوری نشسته بودن کنار همه دستا اینجوری مشخص اینجوری نمونه خونه میگرفتن، اینجوری نفرات بعدی میومدن. اون وقت ماوزاش تبدیل شد به یه همچین مجموعه‌ای که خیلی خب یه پرایوسی مختص خودش داره، اون بافتی که نور دریا حس اون موج و اینها رو میده و بعد در نهایت اتفاقاتی توی دیتیلاش بود. حتی یه اتفاق بامزه‌ای که من ببرم جلو تو بحث طراحی صنعتی، یعنی اون سفر سلامتی اون دی ان ای چه شکلی اومد تو طراحی صنعتی اینو درگیر کردش و یه سری تاچ پوینت طراحی صنعتی از تو این شکل گرفتش که من برای اینکه بتونم زمان رو مثلا مدیریت کنم، حالا غیر از اون دیتیل هایی که تو نمونه های مربوط به اتاق کودک و نمونه گیریش و اینها بود، روی حوزه اون باکسه که حتی ما بیایم از اون قسمت نوبت دهی چه شکلی این سفر سلامت رو طرف شروع میکنه که باز با اون دی ان ای طراحی هم راستا هم خام باشه، تا این قسمتی که چالش بودش که این نمونه ها رو بخواد اون افراد مربوط به تکنسینش جابجا کنن تو اون محیط هم ریز و ریزش طراحی شد. من برای اینکه بتونم بهتر منتقل بکنم یک ویدئویی رو فکر کنم نشون بدم خالی از لطف نباشه که ما اومدیم طراحی رو گسترشش دادیم و صفحه‌اش رو بتونم شیر کنم. از اونجایی که حتی نمونه دریافت میشه تو آزمایشگاه این چه شکلی مخفی باشه در بیاد، این یه پکی بشه که این پکی بره توی ظرف مختص به خودش، ببین همه چی با اون دیتیل رفت جلو. حتی پک نمونه هم استایل سفر سلامت رو میده که تک تک جزئیات و دیتیلاش با اون هویت شکل گرفت و در نهایت توی پلتفرم میشینه که حالا نمونه‌های خون و اتفاقات دیگه اون تو قرار میگیره و بعد در نهایت همه توی یک تجربه یک پارچه به هم پیوسته میره. و این حالا یک مجموعه اتفاقی بودش که لحظه‌ای که سفارش دهنده اومد گفت من یک مرکز تخصصی آزمایشگاهی میخوام تا بعد حل مسئله بشه که اصلا مزیت لغات تیزش چی میشه، برند چه حسی داشته باشه، اشکان جان میاد و اون بحث استراتژی دیزاین شکل میگیره و
و بعد از طراحی هویت به معماری و طراحی صنعتی و بعد در نهایت نقطه میرسه. اشکان جان نکته داری واسه تکمیلش؟ نه خیلی عالی، خوب توضیح دادی. همه بحث همین هستش که در یک کلام اگر خلاصش بکنیم این هستش که دنبال یک دیزاین مؤثر میگردیم. این دیزاین مؤثر باید پاسخ یک سری سوالات باشه، اینکه صرفاً بخواد یک خلاقیت صرف باشه. تو ارمیا ما دنبال این بودیم، تو پروژه های دیگه هم دنبال این هستیم. من فکر کنم بعداً باز پروژه های دیگه هم صحبت بکنیم، این مسیر رو توی پروژه های دیگه هم بتونیم انتقال بدیم، خیلی برای مخاطبا هم شفافتر میشه. دقیقاً اصلا چالش خیلی از افراد مثل ما هستش که وقتی یه پروژه میخوایم شروع بکنیم باید یه بهانه، یه قصه، یه جریانی شروع کننده این اتفاق باشه و چقدر خوب میشه که این از متن خود اون پروژه، از متن اون خواسته های ذینفع و ذینفوذ بیاد بیرون و بشه مزیت رقابتی اون پروژه، مزیت ویژگی خاص طراحی اون. و با این جریان که حالا در ادامه حتما رو پروژه دیگه، دیالوگای دیگه، حتی پروژه‌ای که حتی افرادی که الان دارن می‌بینن حتی میتونن اونها با ما به اشتراک بذارن و ما میتونیم رو اونها این مدل رو بیایم پیاده بکنیم و در اتفاقات بعدی میتونیم باهاشون سهیم بشیم. خیلی عالی، خیلی عالی بود. ممنون ازت اشکان عزیز. زنده باشی. یک روندی بشه که تو پروژه بعدی هم این اتفاق داشته باشیم، عالی میشه. باعث افتخار منه. ممنون. روزگارت خوش باشه اشکان. خدا نگهدار. خدا